امروز اومدیم سراغ یک مشکلی که خیلی‌ها ممکنه تجربهش کرده باشن ولی نمیدونن دلیلش چیه. صفر شدن فرمون. فرض کنید یک روز خودرو رو روشن کردید، فرمون رو میخواید بچرخونید و یک حس سنگینی و خشکی رو دارید. نه تنها رانندگی سخت میشه بلکه میتونه خطرناک هم. تو این ویدیو قراره بهتون نشون بدم چرا فرمون صفر میشه، چطور بفهمید دقیقاً مشکل از کجاست و چه کاری باید در اون زمان انجام بدید. از موارد ساده مثل کم بودن روغن هیدرولیک تا موارد پیچیده‌تر مثل خرابی پمپ هیدرولیک یا حتی جعبه فرمون با ما باشید، چون حتی یک مکانیک حرفه‌ای هم ممکنه یکی از این موارد رو جا بده. اول توضیح بدم که سیستم هیدرولیک چیه. این سیستم از یک پمپ هیدرولیک استفاده می‌کنه که با فشار روغن باعث میشه فرمون دادن توسط راننده راحت‌تر بشه. اجزای اصلی اون هم پمپ هیدرولیک، روغن هیدرولیک، شلنگ فشار هیدرولیک، رفت و برگشت اون، جعبه فرمون و در بعضی خودروها سیستم تنظیم فشار هیدرولیک یا سوکاپ کنترل فشار هیدرولیک. پس اگر هر کدوم از این موارد مشکل داشته باشه ممکنه فرمون صفر بشه. اما دلایل اصلی صفر شدن فرمون هیدرولیک اولا اینکه کم بودن سطح روغن هیدرولیک هستش. اول از همه کم بودن سطح روغن هیدرولیک رایج‌ترین دلیل صفر شدن فرمون. برید سراغ مخزن هیدرولیک، درب اون رو باز کنید و در واقع سطح روغن اون رو چک کنید. اگر زیر مینیمم بود، ببینید این قسمت یه ماکسیمم و یه مینیمم داره، اگر زیر قسمت مینیمم بود شما حتما باید اون رو فول کنید و تا نشانه استاندارد بالا بیاد. خب اما قبل از پر کردن علت کم شدن اون رو هم پیدا کنید، چون ممکنه سیستم هیدرولیک ما نشتی داشته باشه. ضمن که شما باید در مرحله بعد تشخیص بدید در شیلنگ ها یا اتصالات نشتی وجود داره یا نه. ببینید روغن کجا میره، از این شیلنگ ها بررسی کنید به سمت پایین تا در واقع جعبه فرمون و شیر فرمون. این قسمت هم که پمپ هیدرولیک و شیلنگ های متصل به اونا رو بررسی کنید. در صورتی که خشک بود حتما تعویض کنید. این شیلنگ ها و این شیلنگ فلزی هم بعضا دچار مشکل میشه. همچنین پمپ هیدرولیک بدون تسمه نمیچرخه. اگه تسمه شل باشه یا ترک خورده باشه این تسمه پمپ به درستی نمیچرخه و فرمون صفر میشه. با یه نگاه و فشار کوچیک میتونید وضعیت تسمه رو چک کنید. از داخل تسمه اگه بررسی کنید این قسمت دندونهاش خوردگی نداشته باشه. ضمن که خب استاندارد کارکر داره دیگه هر تسمه‌ای و شما باید هر سال یک بار یا همزمان با تعویض تسمه دینام و تسمه تایپ تسمه هیدرولیک هم عوض کنید. حالا در بعضی خودرو هم که تسمه دینام و هیدرولیک یکیه یا تسمه هیدرولیک و کولر یکیه، حالا بستگی به نوع خودرو حتما همزمان با تسمه تایپ بهتره که این رو هم تعویض کنید. همچنین بر بعضی مواقع ممکنه خود پمپ هیدرولیک دچار خرابی باشه. اگر پمپ صدا میده یا مثلا صدای زوزه هنگام چرخوندن فرمون در جا میده، مطمئن باشید که پمپ ایراده. زمانی که روغن کامل باشه، نشتی نداشته باشیم ولی پمپ صدا بده، یعنی یک ایرادی در سیستم پمپ هستش. پمپ سالم باید بتونه با فشار مناسب روغن رو به جعبه فرمون برسونه. ضمن اینکه هوا گرفتن در سیستم هیدرولیک خب باعث میشه صداهای عجیب بشنوید، فرمون هم نرمی نداشته باشه. یعنی هوایی داشتن تو سیستم دشمن شماره یک عملکرد نرم فرمون هستش. برای هواگیری خودرو رو باید روشن کنید و در مخزن رو باز کنید. خب بعد از که در مخزن رو باز کنید فرمون رو چند بار به دو طرف تا انتها بچرخونید. بهترین حالت روی جک تا فشار زیادی به تایر وارد نشه و اصلا کلا راحت‌تر فرمون رو بچرخونید. ببینید
این در وقت روی مخزن هیدرولیک هستش در واقع وکیوم هست و اجازه ورود هوا به مخزن رو از سمت بالا نمیده. وقتی شما میخواید هواگیری کنید حتما باید این در رو باز کنید که هوا وارد مخزن بشه. ششمین دلیل روغن بیکیفیت، غلیظ و یا اشتباه است. یه اشتباه رایج یعنی استفاده از روغن اشتباه یا ارزون، روغن غلیظ یا سوخته جریان رو مختل میکنه. اگر روغن رنگش تیره یا بوی بد بده زمان تعویض. در این زمینه ببینید من یک ویدیویی راجع به این که من دیدم بعضی از مواقع روغن در میریزن در مخزن اگه نشتی داشته باشه، یا روغن ترمز در مخزن میریزن و این رو بررسی کردم در یک ویدیو، لینکشو بالا میذارم که کار بسیار اشتباهی و شما نباید این کار انجام بدید. همچنین خرابی شیر فشار. ببینید توی بعضی خودروها مثل 405 یک شیر فشار توی پمپ هستش که فشار رو کنترل میکنه. اگر گیر کنه روغن نمیچرخه و فرمون سه میشه. و ضمن که یک فیلتر هم در این پمپ هیدرولیک وجود داره، یک فیلتر توری ماننده مثل اویل پمپ چجوری بودش. خب اون هم اگر کثیف بشه باعث میشه روغن به خوبی در واقع جریان نداشته باشه و باعث بشه که فرمون صفر بشه. اون هم یکی از سرویس هاییه که توصیه میکنم اتو سرویس ها در دستور کارشون باشه. ضمن که خرابی جعبه فرمون. ببینید جعبه فرمون داخلش مکانیزم حساسی داره، اگر دندانه ها ساییده بشن یا گیر کنن فرمون یک نقطه خاصی صفر میشه یا خشن میشه. به خصوص اگر فقط در یک سم مشکل دارید احتمال زیاد ایراد از جعبه فرمون هستش. و نهمین دلیل هم خرابی چهارشاخ نیل فرمون یا یاتاقان فرمون هستش. یه دلیل پنهونتر هم اینه که اتصالات مکانیکی فرمون خراب باشه، مثل همین چهارشاخ نیل فرمون یا یاتاقان فرمون. اگر چهارشاخ صفر شده باشه یا یاتاقان بالای فرمون گیر کنه چرخوندن فرمون سخت میشه. این مشکل مخصوصا تو خودروهای قدیمی‌تر بیشتر دیده میشه. دهمین دلیل اون در واقع تنظیم نبودن زاویه چرخ‌ها هستش. ببینید اگر زاویه چرخ‌ها به هم خورده باشه یعنی کمبر یا کستر مخصوصا بعد از تصادم ممکنه موقع حرکت یا توقف فرمون صفر بشه یا یک طرف در واقع بره به یک سمت کشیده بشه. همچنین یکی دیگه از دلایل صفر شدن فرمون افزایش بیش از حد دمای روغن هیدرولیک هستش. ببینید اگر پمپ زیاد کار کنه یا تهویه ناقص باشه روغن بیش از حد گرم میشه و خاصیتش رو از دست میده. بریم سراغ تست های ساده و کار. ببین تست اول چک کردن سطح روغن هستش که خدمت قدم در مخزن رو باید باز کنیم، سطحش رو نگاه کنیم، باید بین مینیمم یا ماکسیمم باشه یا بهترین حالت روی ماکسیمم باشه. رنگش باید شفاف و بدون برادی فلزی باشه. همچنین در برخی خودرو مثل همین 405 درب روغن هیدرولیک رو وقتی باز می‌کنید یک مگنت این نوع قرار داره که شما این مگنت رو باید حتما تمیز کنید و در واقع درش بیایید و اونو شستشو بدید به این حالت. ببینید این مگنتی که براده های آهن روش قرار داره و اگه دقت کنید هم فلزیه قرار میدن. این مگنت باعث میشه که براده های فلزی رو جذب کنه و در واقع باعث میشه که فرمون روغن دیرتر خراب بشه. همچنین این بر بعضی مواقع از نوک این مگنت در میاد و روی این در واقع شیلنگ در مجرای ورودی این شیلنگ قرار میگیره. در مجرای ورودی این شیلنگ قرار میگیره که باعث میشه که فرمون صفر بشه. بنابراین سعی کنید در صورتی که در رو باز کردید روی اینا چک کنید ببینید که این مگنت سر جاش باشه، تمیزش کنید. اگه نبود سر جاش با یک پیشگوشتی یا یک در واقع وسیله آهنی درون روغن ببرید در اون قسمتی که در واقع شیلنگ قرار داره بذارید که اگر این اونجا باشه به وسیله این پیشگوشتی جذب میشه و بالا میاد. تست بعدی بررسی تسمه پمپ هستش. نگاه کنید که شل نباشه، ترک نداشته باشه
و لیز نخورده باشه. اگه پوسیده یا ترک خورده بود باید عوضش کنید. همچنین تست دیگه ای که هستش تست پمپ، فرمون رو کامل به چپ و راست بچرخونید. اگر صدای ناله اومد یا فرمون تکون خورد اما سخت چرخید ممکنه پمپ مشکل داشته باشه. همچنین یکی دیگه از تست ها بررسی نشتی های در واقع هیدرولیک هسته زیر خودرو دور جعبه فرمون، اتصالات و شیلنگ ها رو چک کنید روغن نشت نکرده باشه و همچنین شیر فرمون اون هم بررسی کنید که نشتی روغن نداشته باشه. تست بعدی بررسی در واقع سیفتی سیستم تعلیق هستش. در جا ماشین باید خاموش باشه، فرمون رو با دست به آرامی باید بچرخونیم. اگه خیلی سفت باشه ممکنه سیبک یا طبق مشکل داشته باشه، پس دقت کنید در حالت ماشین خاموش. اما تست آخر هم تست ششم تست برگشت فرمان به مرکز هستش. فرمون خودرو در حالت خاموش وقتی میچرخونید و لاستیک هم نمیچرخه یا به سختی میچرخه باید برگرده به مرکز فرمون و در واقع تنظیم فرمان قرار بگیره. همچنین تست دیگه حرکت ماشین روی جک ها و چرخوندن فرمون هست. این هم یک نوع تست هست که با توجه به اون تست میتونید بررسی کنید که آیا این فرمان ایراد در واقع زیربندی و مکانیکال داره برای سیفتی یا خیر. اما راه حل‌های پیشنهادی که میشه گفت، اولا اضافه یا تعویض روغن با کیفیت مناسب. شما باید هر در واقع 1.5 سال یک بار یا 2 سال یک بار و یا 100,000 کیلومتر روغن هیدرولیک رو تعویض کنید. هواگیری دقیق یکی از راه‌های پیشنهادی هستش. تعویض تحصیل موقع، تعمیر و یا تعویض پمپ هیدرولیک، تعمیر جو فرمون یا تعویض اون، بررسی و رفع نشتی اون، تنظیم زوایای چرخ. همچنین در صورت نیاز و تشخیص‌های پیچیده‌تر باید به مکانیک مراجعه کنید. نکات مهمی هم که در نگهداری سیستم فرمون هیدرولیک میخوام خدمتتون عرض کنم، یه سری نکته هستش. مثلا از پیچوندن فرمون تا انتها خودداری کنید در صورتی که نیاز نیست. همچنین تصمیم‌ها رو هر چند ماه یک بار چک کنید و نشتی‌های کوچک هم جدی بگیرید. حالا دیگه متوجه شدید که چرا فرمون سفته و دلایل سفتی فرمون چیه، راه‌های جلوگیری از سفتی فرمون چیه و نکاتی که برای پیشگیری از اون هم نیاز بدونید خدمت عرض کردم. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه و در صورتی که همچین مشکلی در این زمینه داشتید حتما در قسمت کامنت برامون کامنت بذارید، دلیل اون رو بگید و نحوه برطرف کردن اون هم با ما به اشتراک بذارید. لایک و ارسال برای دوستانتون فراموش نشه. امیدوارم موفق و مایل